دوستان ما از یکم کس برای هر یک تایشون $100 آماده کردگیان در سیلکای در کامنتر یا بده مدروین هنگامی رجیستراسیون پروموکودی یابانی را استفاده میکنین و شما پر میکنین صاحب $100 میشین. شانسی خودتون ایدست نتین. سیلکا در کامنت. یک صیدلی به عقله که زن میتین خیلی زن میتین توی تماشا میگذره یک روز دو روز صیدلی پدر نداره مایده پیش او چشمیه آش جان یک پرسون خاکی پادشم یک پرسون پرس بچه جان خیلی تو مرا زن داد یکو ما چی کار میکنم وقتی وقتی ما چی کار کنم وقتی باید چی کار کنم خیلی مادر آخی نمیتونه گفته از ده یک فکر کده یو گفته بچه جان گوش کن تره طبیعت همون بینی پات یک گوشته که درازک داد دیگه اکلنده باشه بینی پاش یک سوراخک داد دیگه همین درازک در همون سوراخک میسخی و خودش طبیعت میفهمونه تو باید درشی چیکار کردن در کار صغیره دیگه دوال نیمه خیزه میایه میدروی خانه خیلی سهر روز میشه کیلون علام خمه دو پیش خشتامن میه ای عمو جانه در خاکی پاد بمرم ای صغیره تو دیوانه چیه چه گفت شد کلن جان چه گفت شد گفته این همی بعد پیش تو رفتن این همی بنیشو کنم دو سخیده میگی ای طبیعت یادم کسی نفسم گرفته است سربلند باشه برادرها خواهشمندایی که میخوان قصه های تر تازه شیر محمد بیشتر بینن سلکی پایانده درآین اگر خواهشمند باشن نباشن یک برگه که سبز از نام ما بهر شما یه سلام یا پیغام به هواداران شیر محمد یوان به همتون تنی صحت تمنا میکنم همیشه خداوند نگهبان ما و شما باشد وقتی برادرها قصه های شیر محمد گوش میکنین همو هر یک مصره را اهمیت دین با قصه آدم رو بفاری خیلی هوای کروکی نه محبت دل قطی گوش کنین خانه ده زنک فارو برو که دسته هم خیلی اوقات پاوقات لواز شوی چای پیتی دود نشینه بیچاره بفرای مردقای بیرو او بیار خیلی او میبرسی بایی خمیسته دو بیار نون بیار خیلی روزم بگم میشه شاو میشه زنه که بیچاره مانده شده دیگه هم خیلی کویکک شده درست کیسه مردک در تکش شب بوز این هم خیلی میدروی بالای سری زنک بالای سری جاگش گو سنی بوز نگاه داره گو وقتی تو مرا زیغ مکنی مقتی نمی بوز کیف مکنم زنک هم خیلی نگاه مکنه حیران میشه میگه تو مردک تاش دیوانه شدگی تخته بری بخوان آو شور وقتی چه دیوانه شدگی میگه نه خیلی دیوانه شدگی نخواد بوزه ای گو فرق نکنی گفته تو به عقلی چی تو ما بوزه گفته اصلا وقتی اینی گو مرا زیغ کنم میرم وقتی تو کیف میکنم زربلند باشین با سلکه پایان حتما در آمده خواهانی آن باشد که قصه های نو و تر تازه ما را بشنوید یک بدر آینده